بعد از اینکه آرماتور بندی فنداسیون تموم شد، باید بریم سراغ جایگذاری ستون هامون. میایم توی نقشه آکس بندی ستون ها و ابعاد ستون ها رو نگاه میکنیم. مثلا اینجا در محور 1A نوشته ستون 60 در 40، یا اینجا هم به همین صورت ستون 60 در 40. نحوه جایگذاریش یعنی ابعاد 60 به این صورت و 40 به این صورت باید قرار بدیم. نوع ستون نوشته ستون 36. میایم تو قسمت ستون ها نقشه‌شو و اینجا مثلا این ستون نوشته 36، نوشته ابعاد 40 در 60 با فرض کاور 5 سانتی متر. حالا اینجا 4.5 نوشته، من با فرض 5 سانتی متر میشه 30 در 50. پس ما یک خاموت 30 در 50 باید آماده کنیم برای ستون 36. توی نقشه اگه دقت کنی اینجا خاموت ها ادامه پیدا میکنه که معمولا 3 تا خاموت باید در این قسمت پایین قرار بگیرن. و حتی این سنجاقی که اینجا مشخص شده 2 تا سنجاقی داره که نوشته فی 14 هر 8 سانتی متر. این سنجاقی هم باید توی فنداسیون ادامه داشته باشه. پس ما در حال حاضر این خاموت رو آماده میکنیم برای این ستون 36 و این سنجاقی ها. دوباره میریم تو قسمت آکس بندی ستون ها. پس ما با توجه به نوع ستون تو قسمت نقشه نگاه میکنیم که خاموتش ابعادش چند در چنده، نوع خاموت چیه، آیا سنجاقی داره یا خیر، چون سنجاقی هم باید تو قسمت فنداسیون ادامه داشته باشه. فاصله آکس ستون ها هم معلومه، مثلا ستون B1 تا ستون B توی محور 1 نوشته 2.20. پس فاصله آکس ستون ها هم مشخصه. حالا با توجه به این نقشه و نقشه ستون ها تمام خاموت ها آماده میشه، میریم برای جایگذاریشون. این همون ستون محور 1C بود با ابعاد 60 در 40 که خاموتش میشه 30 در 50. تمام خاموت ها مطابق ابعاد آماده میشن و روی فنداسیون در محل خودشون قرار میگیرن. یه خاموت روی شبکه قرار میگیره و 3 تا خاموت داخل شبکه فنداسیون قرار میگیره. الان عکس اون ستون بعدی تا این ستون مشخص میشه که بتونیم خاموت رو جایگذاری کنیم. با ریسمون کار هم میتونید این کار رو انجام بدید، یعنی از عکس ستون ها یک ریسمون کار از ستون اول به ستون آخر کشیده بشه و ستون های میانی طبق ریسمون کار جاشون مشخص بشه. از طریق دوربین هم میتونید این کار رو انجام بدیم. شما میتونید عکس ها رو روی دیوار هم مشخص کنید و از دیوار علامتی که مشخص کردین، علامتی که زدین در جهت متقابلش هم روی دیوار اگه مشخص کنید میتونید ریسمون رو بکشین، ریسمون کار، و عکس ستون ها رو در بیارین. به این روش هم میشه این کار رو انجام داد. همچنین میشه روی بتون مکر جای ستون ها رو مشخص کرد و موقعی که میخوایم خاموتش رو بگذاریم توسط شاغول جاش رو روی شبکه مشخص کنیم. خاموت روی شبکه باید با سیم آرماتور کامل ببندیم محکم که دیگه موقعی که میخوایم ریشه ستون ها بگذاریم تکون نخوره. الان خاموت روی شبکه بسته شده و 3 تا خاموت پایینی هم به صورت موقت میبندیمشون. این عکس ستونه که روی دیوار مشخص شده. روی بتون مکر شما جای ستون رو میبینید که از قبل مشخص شده. به روش های مختلفی میتونید خاموت های ستون رو جایگذاری کنید.
الان اینجا میخوایم با ریسمون کار از اکس ستون که روی دیوار مشخص کردیم بتونیم ستونهای میانی رو قرار بدیم. من رو خطم نگاه. الان اینجا مثلا این خاموت 25 در 25 موقعی که میخواین اندازه اکسش رو تا اکس بعدی حساب کنید لبه خاموت رو روی 12.5 یعنی نصفش قرار میدیم و به طور میکشیم به خاموت بعدی.